اندیشکده و مراکز امنیت ملی اسرائیل که چشمانداز تهدیدهای جمهوری اسلامی این 40 ساله دارن دنبال میکنن و گزاراتی که به هر حال نه فقط به دست من به عنوان کارشناس ارشد میرسه، برای یکایی که افراد میرسه و بررسی میکنه، از یک طرف سیاسیون هستن و کار دیپلماسی رو انجام میدن، از طرف دیگه ما شاهد موشیم یوسف کوهن که به عنوان سرپرست و رئیس موساد چندین نشست داشته با مصر، با اردن، با اماراتی ها، برای اینکه بتونن اینها رو هماهنگ بکنن. فراموش نکنید که همچین کاری رو انجام دادن نمیتونه کار مستقل موساد باشه، بلکه با همکاری یکایک شبکه های اطلاعات امنیت بوده، چه روسیه گرفته چه آمریکا گرفته و افرادی که میشه روشون حساب کرد. از طرف دیگه سیاسیون و دیپلمات ها رو ما به کنار بگذاریم و از نظر تهدید موجودیت اسرائیل اهمیت خاص داره که 40 سال جنگ های نیابتی ما داشتیم، از یک با اینترنشنال به هر حال نامش رو بذاریم شیعه و شیعیزم و صدور انقلاب، از جهاد اسلامی گرفته تا حماس که در پشتیبانی ترور از بیت المال فرزندان کوروش به اونها رسوندن، که میگم بله ما امت هستیم و ملت ایران ملت نیست، یعنی که با وجود اینکه روحانی بحث از این میکنه، ولی از نظر ارتشی، از نظر نظامی، از نظر امنیتی اگه بخوایم مطرح بکنیم، جدا این همهنگام شده با یک سریالی که از نظر دیپلماسی فرهنگی و دیپلماسی سینمایی نه فقط ترکیه جدن ممکنه تأثیر گذار باشه از طریق سریال های حریم سلطان و غیره و ایران بر روی اماراتی ها و شیعایی که در سراسر جهان هستن که 15% از مسلمین جهان رو تشکیل میدن، اسرائیل نیز اومده یک کار بکری رو انجام داده و اینی که یک سریالی رو اومده دنبال کرده که به چه طریق موساد میتونه نفوذ بکنه به سیستم برق ایران، تهران، شیراز و از این طریق مختل بکنه کار رآکتورها رو که یک تهاجم هوا انجام داده. این نظر برای این تمام اینها غلط انداز و این سریال برای اینی که ما شاهدیم در 9/11 اگر بیاد داشته باشین، اونها منتظر بودن که کسی بیاد خرابکاری بکنه، از یک بمبی بذاره یا محموله بیاره که منفجر بشه در 9/11، ولی دیدیم که به چه گونه دو هواپیما آمدن و ترید سنتر رو در 9/11 زدن. یعنی آنها رو میشه گفت تا اندازه از نظر شما باید چیدمان شطرنج جهانی و بین المللی رو در نظر بگیرید. اینی که از یک طرف ما داریم یوسی کوهن که 6 ماه داد 1 سال تمدید شد تا سال آینده اون منصبی که در حال حاضر دارا هست به عنوان رئیس موساد، از طرف دیگه آنچه که ما انزمام میگن یا الحاق میگن یا اعمال حاکمیت اسرائیل به کناره رود اردن و شمال دریای نمک، بر این بود که این اول جولای قرار بود این اتفاق بیفته و این به عقب افتاد. یعنی این رو میرسونه که یوسی کوهن در موردایی که داشته و نشست هایی که با سران اعراب داشته به این نتیجه رسیدن با این یعنی زمان کمی که ما در اختیار داریم برای اینکه سیاست ترامپ رو بیایم به پیش ببریم، الان لازم برای این میبینن که تهدید که ایران از نظر هسته‌ای خیلی بیشتر هست تا اینی که بیان و اعمال حاکمیت بر کناره باختری رود اردن. از این رو بحث رو صدای منو دارین شما؟ آره
بله شما راحت صحبت کنید، فقط دستکاری نکنید. از این رو بحث بر اینه که ارجعیت پیدا کرده تهدید ایران از نظر روابط بین الملل و اینی که دیپلماسی و اینی که اسرائیل خودش را در جایگاه قرار نده با این وضعیتی که تضعیف شده سیاست ترامپ در 6 ماه آینده تا اینکه ایشون انتخاب بشن و همینطور خود نتانیاهو نیز یک سال و نیم دیگه به حال دولتش پابرجا خواهد بود تا اینکه به پرزیدنسی، یعنی چشمانداز این هستش به پرزیدنسی برسه. یعنی روی هم رفته اگر بخوایم جمع بندی بکنیم چه فردی میتونه جایگزین باشه و آلترناتیو باشه برای فردای اسرائیل که جای نتانیاهو بگیره، به نظر من ممکنه بار اولی باشه که این رو در برنامه جناب رامین پیرامون ما رسانه‌ای می‌کنیم. 2 نفر هستن که کاندیدا هستن، یکی ارتش بود آویف کوخابی که رئیس ستاد ارتش در حال حاضر هست که از اطلاعات امنیت اومده، و از طرف ملیگرایان و حزب لیکود و نئوکنسرواتیو ما نام یوسی کوهن رو به خاطر مسئولیت پذیری که داشته و کارهایی که تا حالا انجام داده، به نظر من ایشون میتونن آلترناتیو فردای جایگزین نتانیاهو باشن.